برای چی مجبوریم که خونه رو خلوت کنیم؟ جواب این سوال و همچنین راهکارهایی برای اجراش موضوع ویدیو امروزه. اگه شما هم به خونه مرتب و خلوت علاقه دارین، توی این ویدیو با من همراه باشین. این ویدیو رو من فاطمه و دوستم آلاله که مثل همیشه پشت دوربینه برای شما درست کردیم. زمانی بود که من وسیله زیاد داشتم. اون زمان یه قسمت خونه رو مرتب میکردم و وقتی به جاهای دیگه میرسیدم قسمت اول باز هم به هم ریخته بود. فکر میکردم من توان و وقت کافی برای این کار رو ندارم که خونم رو به شکلی که دوست دارم بتونم تمیز و مرتب نگه دارم. دوست داشتم زمان بیشتری برای انجام کارهایی که دوست دارم داشته باشم، اما امکان پذیر نبود. احساس گیجی و ناکارآمدی میکردم. میدونستم مشکلی وجود داره، ولی فکر میکردم این مشکل از منه. اصلا به ذهنم نمیرسید که من مشکلی ندارم و اشکال مربوط به وسایل خونه است، تا اینکه شروع کردم به خوندن. توی پینترست کلی مطلب در مورد انواع روش‌های خلوت کردن خونه خوندم. توی ویدیوهای آینده در مورد این روش‌ها باهاتون صحبت میکنم. امروز میخوام در مورد اینکه چجوری این راه رو راحت‌تر طی کنیم تا به خونه ایدئالمون برسیم باهاتون صحبت کنم. خلوت کردن خونه زمان بره و از همه سخت‌تر این که توی این پروسه مرتب احساساتمون درگیر میشه. تصمیم گیری خیلی وقتا میتونه سخت باشه یا حتی دردناک باشه. همین موضوع میتونه کارمون رو کندتر بکنه و حالا توصیه‌هایی برای اینکه راحت‌تر بتونیم خونمون رو خلوت کنیم. وقتی نمیتونید تصمیم بگیرین که وسیله‌ای رو نگه دارید یا نه، سوالاتی هست که میتونین از خودتون بپرسین یا راحت‌تر به این نتیجه برسین. از خودتون بپرسین که این وسیله رو در سال گذشته مصرف کردم؟ آیا برنامه‌ای برای مصرف کردنش در سال آینده دارم؟ اگر همین الان این وسیله رو ببینم میخرمش؟ اگر اسباب کشی کنم این وسیله رو با خودم حمل میکنم توی جای جدید؟ اگه این وسیله آسیب ببینه اون رو تعمیر میکنم؟ جواب این سوالات میتونه کمکتون کنه که وسیله رو نگه دارید یا نه. توی ویدیو چیزهایی که از خریدشون پشیمون میشین در مورد تجربه خرید بخارشور باهاتون صحبت کردم. 2 سوال اول رو در مورد بخارشور از خودم پرسیدم. آیا در سال گذشته مصرف کردمش؟ نه. آیا برنامه‌ای برای مصرف کردنش دارم؟ نه. همین 2 سوال باعث شد که به راحتی بتونم تصمیم بگیرم و بخارشور رو به کسی ببخشم. حتما توجه کنید که ارگانایز کردن به تنهایی کمکی به ما نمیکنه. حتی میتونم بگم کارمون ممکنه سخت‌تر بشه. کلی هزینه میکنیم و باکس‌های قشنگ میخرین، اما بدونین که گذاشتن وسایل توی باکس‌های قشنگ در حالی که بعداً حتی نتونیم پیداشون کنیم هیچ فایده‌ای نداره. قبل از ارگانایز کردن باید از شر لوازمی که استفاده نمی‌کنیم راحت بشیم. علاقه‌هامون تغییر میکنن. لازمه که هر از چند وقت یه بار به وسایل قدیمی نگاهی بندازیم و دوباره در موردشون تصمیم بگیریم. یه زمانی به گلدوزی علاقه داشتم و تمام وسایلش رو هم داشتم. الان چطور؟ اون زمان گذشته و من دیگه گلدوزی نمیکنم. الان به نقاشی علاقه دارم. پس به جای اینکه وسایل گلدوزی رو نگه دارم، اونا رو به کسی بخشیدم و وسایل نقاشی خریدم. توجه کنیم که اگر علاقمون تغییر کرد به وسایل بی استفاده قبلی وصل نباشیم و جا برای کارها و سرگرمی‌های جدید باز کنیم. چند بار به بخشیدنش فکر کردین، به احتمال زیاد دیگه ازش استفاده نخواهید کرد. این نکته‌ایه که به تجربه برای من ثابت شده که توی ویدیوی کمد کارا در مورد کنار گذاشتن لباس‌ها صحبت کرده بودیم. لینک اونم براتون میذارم و امیدوارم که براتون مفید باشه. خلاصش اینه که لباسایی که مطمئن نیستیم میخوایم یا نه رو جدا نگه داریم، ببینیم یادمون میاد که ازشون استفاده کنیم یا نه. و اگر اونا رو پوشیدیم که خب نگه میداریم و اگر نپوشیدیمشون اونا رو ببخشیم. برای من که اینطور بوده که همیشه بعد از گذشت زمانی که مشخص کردم اون لباس رو بخشیدم. چیزی رو نگه داشتین که فکر میکنین دیگران هم اون وسیله رو دارن. به سبک زندگی خودتون نگاه کنین، چون که اطرافیانتون وسیله رو دارن دلیل بر این نیست که شما هم اون وسیله رو داشته باشین. مثلا شاید دوستتون رفت و آمد زیاد داره و 2 تا سرویس 24 نفره غذاخوری ممکنه که داشته باشه. بعد ببینین که آیا شما هم به این تعداد ظرف نیاز دارید. اگه نیاز ندارید فقط به این دلیل که دیگران این تعداد ظرف رو دارن مجبور نیستین که شما هم داشته باشین.
چیزی رو میخواید یا اون رو نیاز دارین. درک فرق بین این دو میتونه کمکتون کنه که توی خونه وسایل کمتری داشته باشین. چیزی رو میخوایم، میریم میخریم و بعد از مدتی دیگه از اون استفاده نمیکنیم، چون اصلا از اول به اون وسیله نیاز نداشتیم، فقط میخواستیم که داشته باشیمش و به شکل روانی با اون وسیله وصل شدیم و پول زیادی هم بابتش دادیم، پس نگهش میداریم. برای اینکه خودمون رو توی این شرایط قرار ندیم، لازمه که خرید بسیار هوشمندانه‌ای داشته باشیم. ویدیو خرید هوشمندانه توی این زمینه میتونه به شما کمک کنه. سعی کنیم اول از نیاز به یه وسیله مطمئن بشیم، بعد اون وسیله رو بخریم تا بعدا مجبور نباشیم که وسیله بی استفاده و متعددی رو نگه داریم. هرچی غذاهایی که میپزیم ساده تر باشه، نیاز به نگهداری از مواد غذایی و وسایل متنوع هم کمتر میشه. اگر اهل شیرینی پزی یا آشپزی کشورهای مختلف هستید که خیلی هم عالیه، و اگر مثل من شیرینی پزی نمی کنید، برای فقط یک بار امتحان کردن لازم نیست که همزمان و کلی قالب و وسایل لازمش رو بخرید. یادم چند سال پیش وسایل لازم برای درست کردن سوشی خریدم، ولی فقط یک بار سوشی درست کردم و بعد از اون وسایل و مواد موند گوشه کابینت. الان به هیچ عنوان دیگه این کار رو نمی‌کنم. محدودیت ذهن و بدنمون رو در نظر بگیریم. ما در آن واحد نمیتونیم کار زیادی رو انجام بدیم، پس اولویت بندی کنیم و بنابر علاقه و سبک زندگیمون وسایل رو تهیه و نگهداری کنیم. وسایل ورزشی متنوع، وسایل آشپزی، وسایل کمپینگ، وسایل نقاشی، وسایل گلدوزی، بافتنی، ساز، لباس‌های متنوع برای مهمونی، همه در صورتی خوبن که ازشون استفاده کنیم. مسلمه که یک انسان توان این رو نداره که به تمام این کارها برسه. با اولویت بندی کارهایی رو انتخاب کنیم و وسایل مربوط بهش رو نگهداری و استفاده کنیم که به اونها علاقمندیم و فرصت میکنیم انجام بدیم. ذهنیتمون آماده باشه که بتونیم وسایل رو کم کنیم و زندگیمون رو ساده تر کنیم. اگه همش بگیم که من نمیتونم، خب مسلمه که نمیتونیم. اگه سالهاست که توی یه خونه زندگی میکنیم و وسایل زیادی رو جمع کردیم، حتما رها کردن این وسایل میتونه کار سختی باشه. با قدم‌های کوچیک شروع کنید، آروم آروم پیش برید. بهتون قول میدم که هر چقدر توی کارتون پیشرفت کنید، حس بهتری خواهید داشت. هدف داشته باشیم. با خلوت کردن میخوایم به چی برسیم؟ زمان بیشتر برای رسیدن به کارهایی که بهشون علاقه داریم، مثلا فیلم دیدن یا کتاب خوندن، ایجاد زمان برای رسیدن به ورزش روزانه و صرف وقت بیشتر با خانواده و یا با دوستان. اینطوری کارمون راحت تر میشه. وسایل کمتر، کار کمتر و در نتیجه زمان بیشتر برای کاری که دوست داریم. زیادمون رو فقط جابجا نکنیم. مثلا یه سری لباس رو از کمد به چمدون منتقل میکنیم و چمدون رو به بالای کمد میذاریم. بعد از مدتی به فضای بالای کمد نیاز پیدا میکنیم و در نتیجه چمدون رو به انباری میبریم. در واقع ما فقط وسایل اضافه رو داریم جابجا میکنیم. لازمه که تصمیم نهایی رو در مورد لباس ها بگیریم و یا از اون لباس ها استفاده کنیم یا ردشون کنیم بره. جابجا کردن وسایل اضافه بدترین کاریه که میشه کرد، چون اونها رو فقط از جلوی چشم دور میکنیم. مدت ها میمونن و فقط جا میگیرن و فضا رو شلوغ میکنن. مواظب باشیم که قیمت زیاد یه چیز باعث اتصال ذهنیمون به اون نشه. هر چقدر وسیله بی استفاده گرونتر باشه، از شرش خلاص شدن سخت‌تر میشه. پولی که احساس میکنیم از دست رفته باعث میشه که نتونیم در مورد اون وسیله بی استفاده تصمیم منطقی و درستی بگیریم. به خودمون یادآوری کنیم که اون پول رفته و تموم شده. درس بگیریم برای خریدهای بعدیمون، ولی به اون وسیله بی استفاده نچسبیم. به چیزی که بعد از خلوت کردن بهش میرسیم فکر کنیم. فضای کافی توی کمد و کابینتمون، وقت زیاد، چون نظافت کردن و مرتب کردن زمان خیلی کمی میگیره. بعد از اینکه ما وسایلمون رو کم میکنیم، یه انباری مرتب و خلوت که هرچی توش لازم داریم به راحتی پیدا میشه. اگر اسباب کشی داشته باشیم خیلی راحت تر میشه. تمام این افکار باعث میشن که راحت تر قدم هامون رو برداریم. انگیزمون رو قوی نگه داریم. در طول مسیر انگیزه مهمترین چیزه. پایین اومدن انگیزه میتونه ما رو متوقف کنه. دیدن فیلم ها و خوندن مطالب در مورد آدم هایی که موفق شدن زندگی مرتب و خلوتی برای خودشون درست کنن باعث میشه انگیزمون حفظ بشه.
مرحله مرحله پیش بریم و بدونیم که این سفر بی پایانه. خونمون بهتر و بهتر میشه، کارمون راحت تر میشه و اما به پایان نمیرسه، به خاطر اینکه این یه سفره. چون ما تغییر میکنیم، شرایطمون تغییر میکنه، نگرشمون به زندگی تغییر میکنه، پس این راه پایانی نداره. زمانی من کتابخونه خیلی بزرگی داشتم، اما الان بیشتر کتاب‌هامو بخشیدم و فقط یک کتابخونه کوچیک دارم. بیشتر از کتاب‌های الکترونیکی استفاده می‌کنم. اوایل برام خوندن کتاب توی موبایل خیلی سخت بود و تمایلم بیشتر به کتاب‌های کاغذی بود. ولی خودمو عادت دارم به اینکه کتاب رو توی موبایل بخونم. شروع کردم به بخشیدن کتاب‌ها و کوچیک کردن کتابخونه‌ام. شما الان میتونید کتابخونه بزرگی داشته باشین، اما از نگرش 2 سالگی خودتون خبر ندارید. پس به این راه به عنوان یه سفر لذت بخش نگاه کنید و اونو بهانه کنیم برای ارتقای زندگیمون و شخصیتمون. شما هم نظرتون رو برای ما بنویسین. ممنون که تو ویدیو امروز با ما بودین. اگر ویدیو ما رو دوست داشتین لایک کنین، کانال ما رو سابسکرایب کنین و ما رو به دوستانتون معرفی کنین. من از طرف خودم و دوستم آلاله از اینکه تا اینجا ویدیو ما رو دیدین ازتون تشکر میکنم.